فصل 6. خودت را همانطور که هستی دوست بدار. در واقع اگر ما به خود عشق بورزیم و خود را دست کم نگیریم، گرفتاری‌های موجود در زندگی خود به خود حل خواهد شد. جمله‌ای از لوئیس هی، نویسنده و ناشر و پیشتاز در حوزه خودشناسی. کسی که زمانی که در این حوزه آغاز به کار کرد، مردم براش ارزشی قائل نبودن. روزی خانه برادرم بابی بودم. روی مبل لم داده بودم و حرکات پسر 2 ساله اش را تماشا می کردم که تاتی تاتی راه می رفت. ناگهان چیزی به زمین افتاد. برادرزاده کوچکم خم شد تا آن را از زمین بردارد. بابی به من گفت: متوجه حرکات او شدی؟ این بچه دقیقاً می داند چه باید بکند. از زانو خم شد. پشت خود را صاف نگه داشت و شکمش را هم سفت کرد. همه حرکاتش حرفه‌ای بود. من از تبحر این بچه شگفت زده شدم. بابی هم شروع به انداختن وسایلی مثل قاشق، کنترل تلویزیون و قوطی خالی نوشابه کرد تا برادرزاده هم با آن حرکات بی‌نظیرش آنها را از زمین بردارد. برادرم هم در این حین کش و قوس بدن طریقه نشستن و ایستادن پسرش را تحسین می‌کرد، با اینکه پوشکش هم شل و هم آویزان شده بود. جالب است این بچه بدون اینکه قوز کند ماشین اسباب بازیش را حرکت می‌دهد، در حالی که اگر من بخواهم در همین حالت شلوارم را بالا بکشم، کارم به بیمارستان می‌کشد. ما زمانی که تازه به دنیا آمده ایم بیشتر قواعد کلی زندگی را به صورت فطری و طبیعی می‌دانیم. مثلا بلدیم هنگام خم شدن برای برداشتن چیزی از زمین به جای خم کردن کمر زانوها را خم کنیم، یا مثلا میدونیم که چطوری نفس عمیق بکشیم، جز هنگام گرسنگی غذا نخوریم. عقاید منفی غیر واقعی، ترس و نگرانی، خجالت کشیدن و تردید جای عواطف، فهم و درک اصلی ما را میگیرد. فرض کنید زمان تولدمان یک کیف پر از پول به همراه داشتیم و مقدار آن بسیار بیشتر از پولی است که برای رسیدن به آرزوهایمان نیاز داریم. به همین خاطر بر اساس حرفها و نظرات اطرافیانمان این پول را خرج می‌کنیم، نه بر اساس ندای درونی خودمان. مثلا ممکن است کسی که این پول را صرف این فکر غلط بکند که برای رفتن به کلاس نقاشی در این سن دیر است. ممکن است کسی آن را صرف این عقیده بکند که نباید در خانواده خیلی منعطف بود و مدام برای این و آن عاطفه خرج کرد، بلکه باید در جمع خانوادگی جدی و عبوس بود. وقتی ما مشتری چنین چیزهای تقلبی و غیر واقعی باشیم، سرمایه‌های غیر مادی وجودی و ارزش‌های درونیمان رفته رفته از بین می‌رود و در این شرایط حرکت ما رو به جلو نخواهد بود تا وقتی که از خواب غفلت بیدار نشویم، خود واقعی و ارزش‌های درونیمان را شناسایی نکنیم و بار دیگر به سرمایه‌گذاری در چیزهای ارزشمند و واقعی نپردازیم، زندگی باشکوه و مفیدی نخواهیم داشت. روش‌های متعددی برای تباه کردن سرمایه‌های انسانی وجود دارد، اما قطعاً یکی از مهمترین راه‌ها این است که سرمایه‌هایمان را صرف اعتقاداتی بکنیم که اساس آنها دست کم گرفتن و بی‌لیاقت دانستن خودمان است. انسان‌ها هنگام تولد کوله‌باری از خوشی و ذوق با خود به همراه دارند، اما همین که پا به این دنیا می‌گذارند، پس از مدتی تحت تاثیر باورهای غلطی که از بیرون دریافت کرده اند، از خودشان هم متنفر می‌شوند. این روشی ابلهانه برای زندگی است، در حالی که دوست داشتن خویشتن یکی از مؤثرترین و قوی‌ترین وسیله‌های انسان برای جذب انرژی مثبت کائنات به سوی خود است. البته این را هم یادآوری کنم که این موضوع با خودشیفتگی و غرور تفاوت دارد. اتفاقاً غرور و خودبرتربینی از روی ترس و نگرانی و حاصل همان عدم عشق ورزیدن به خود است. دوست داشتن خویشتن به معنای وجود ارتباطی مثبت و با معنا میان انسان با خود است. در این ارتباط انسان باید بتواند از بخش‌های منفی و دوست نداشتنی وجود خود چشم‌پوشی کند. یعنی احساساتی مثل خجالت، خشم و کینه و ایراد گرفتن از خود را با شکرگزاری، خوشحالی، عشق و محبت جایگزین کند. اگر کسی خودش را دوست داشته و خوشحال باشد، زمزمه‌های بی‌ارزشی که از درون ذهنش یا دیگران میشنود
بر او بی تأثیر خواهد بود. دنیایی را تصور کن که در آن هر کسی عاشق خودش بود. در این دنیا دیگر مسائلی مثل اعتقادات و طرز فکر انسانها، رنگ پوست، جنسیت، هوش، مدرک تحصیلی، ثروت، دین و مذهب و رسم و رسوم هر کس موجب آزار دیگری نمیشد و ایجاد احساس خطر و ناامنی نمی‌کرد. حتی تصورش هم شیرین است. دنیایی که در آن افراد با اعتماد به نفس و نسبت به خود محبت داشتند و با این تفکر که مسئولیت بزرگ و مهمی در این زندگی بر دوش دارند، روز خود را آغاز می‌کردند. واقعاً چقدر خوب می‌شد. وقتی ما برای خودمان ارزش قائل نباشیم، مدام دچار تردید و ترس باشیم و عذاب وجدان داشته باشیم، نشان دهنده آن است که قطعاً در مسیر اشتباهی حرکت می‌کنیم و به دنبال خواسته‌های درونی ما نیستیم. چند راهکار مفید برای تغییر وضع موجود و جایگزینی آن با عشق به خویشتن و کامیابی در زندگی وجود دارد. بریم که این راهکارها رو با هم گوش کنیم. 1. بی‌نظیر بودن خودت را باور کن. تو تک هستی. تو دارای توانایی‌ها و مهارت‌هایی هستی که از طرف خدا به تو عطا شده تا آنها را به دیگران هم ببخشی و سهم خود را در حقی که جهان برگردن تو دارد ادا کنی. تنها خودت می‌توانی هر نظر و باوری را که انتخاب می‌کنی وارد مغز و قلبت کنی. تو خودت واقعیت‌های زندگیت را می‌سازی و با راه و روش بی‌نظیر و اختصاصی خودت زندگی می‌کنی. تو منحصر به فرد هستی و خواهی بود. تو قدرت الهی داری. 2. خودت را با جملات مثبت محاصره کن. به این حرف اعتقاد داشته باش. باور کن اگر بیفایده بود بر آن تاکید نمی‌کردم. تعابیر اثباتی واقعاً اثرگذار هستند. استفاده از آنها به این معنی نیست که تو روبروی آینه بایستی اونا رو با خودت تکرار کنی. خودتو بغل کنی یا یک دفتر خاطرات مخصوص با قفل بخری و جملات مثبت را در اون بنویسی. باید به ذهنت یک نقشه راه جدید بیاموزی و آن را عادت بدهی که به روشی متفاوت از قبل بیاندیشد. تنها در این صورت است که استفاده از تعابیر مثبت تاثیرگذار می‌شوند. به این فکر کن که در طول روز چه جملاتی را بیشتر دوست داری بشنوی. حالا همون جملات را در طول روز در ذهنت تکرار کن. وقتی پشت فرمون ماشین یا در حال پیاده روی هستی، حتی میتونی جملات مورد علاقت را روی برگه‌ای بنویسی و برگه ها رو اطراف خودت، در اتاقت، روی آینه، یخچال یا حتی اتومبیلت بچسبونی. این جمله ها رو هر روز صبح که از خواب بیدار میشی و هر شب قبل از خوابیدن 10 بار بنویس و با صدای بلند بخوان. برخی از این جملات مثبت تأکیدی که مربوط به دوست داشتن خود است در اینجا نوشته شده. از میان آنها برخی را که برای تو مفید هست بردار و برای ذهنت جا بیانداز. من قد، اندام و ظاهر جسمانی خودم را دوست دارم. قلب و دلم را برای ورود و خروج عشق باز گذاشته‌ام. من انسانی باهوش، با استعداد و زیبا هستم. من با طبیعت و آفرینش هماهنگ هستم. آفرینش فوق‌العاده است. من هم فوق‌العاده‌ام. من همه خوبی‌هایی را که زندگی به من می‌بخشد دریافت می‌کنم. من لیاقت عشقی بی‌اندازه در تک تک لحظات و روزهای زندگیم دارم و آن را دریافت می‌کنم. اگر این جملات را نپسندیدی میتونی خودت جملاتی را که دوست داری بسازی. این را هم بگویم که هرچی با احساسات قوی‌تری این جملات را بخوانی، انرژی‌های مثبت بیشتری را به خودت می‌کشی. ممکنه ابتدا گمان کنی که خودتو فریب میدی، اما حقیقت اینه که تو الان در حال زندگی میان باورهای دروغین هستی و اتفاقاً این جملات تو را به سمت زندگی حقیقی هدایت می‌کند. نکته‌ای که باید به آن توجه کنی این است که اگر این جملات را تنها ورد زبانت کنی مؤثر نخواهد بود، بلکه باید آنها را به موقع تکرار کنی و از ته دلت بگویی. باید با تمام وجودت آنها را بخواهی و نیازمند شنیدنشان باشی. 3. کارهایی را که دوست داری انجام بده. زندگیت را مرور کن و ببین تا به امروز در چه بخش‌هایی از زندگی به خودت بی‌توجه بوده‌ای. وقتی عاشق کنسرت هستی اما آخرین باری که به کنسرت رفتی رو به یاد نمیاری، برای کنسرت رفتن برنامه ریزی کن.
درست است که زندگی روزمره و گرفتاری‌ها ما رو محدود کرده، اما اگر علایق خودمان را هم جزء اولویت‌های زندگی بگذاریم و به آنها اهمیت بدهیم، زندگی لذت بخشتری خواهیم داشت. مراقب آنچه بیان می‌کنی و کارهایی که انجام می‌دهی باش و هر چقدر می‌توانی برای خودت شادی خلق کن. شادی و رضایت تو شاید در ملاقات یک دوست در آخر هفته، استعفا از شغل کنونیت یا خریدن کفشی باشد که دوست داشتی در تعطیلات با آن به جزیره کاستاریکا بروی. به جای اینکه در دام روزمرگی دچار شوی، زندگی دوست داشتنی، رویایی و پرنشاط خودت را بساز. شور و اشتیاق زندگی را به خودت جایزه بده. بعضی از ما آن دسته از آدم‌هایی هستیم که به دیگران بیشتر از خودمان اهمیت می‌دهیم و نیازهای دیگران نسبت به نیازهای خودمان در اولویت قرار دارند، اما باید سعی کنیم خودمان را در اولویت بگذاریم. شلوار جینی را که دوست داری بخر. برای خودت پسنداز داشته باش. فکر نکن اگر به خودت توجه کنی خودخواه هستی. اتفاقاً اگر به خودت برسی، انسان خوشحالتری میشوی و این برای اطرافیانت هم بهتر است. باید به خودت همان قدر اهمیت بدهی که وقتی با یک فرد فوق‌العاده محترم و دوست داشتنی آشنا میشوی و به او توجه میکنی. 4. عوض کن. بعضی وقتها عکس‌العمل‌های ناخوشایند و اظهار نظرهای منفی درباره خودمان آنقدر برای ما عادی شده که حتی به آنها فکر هم نمی کنیم و آنها را مثل یک حقیقت قبول می کنیم. در حالی که اگر بر باورها و عقاید خودمان مسلط شویم، می توانیم آنها را با انتخابها و نگرش‌های درست عوض کنیم. جملات زیر را با دقت بخوان. وقتی مقابل آینه می ایستی، در فکرت چه می گذرد؟ وقتی کسی را در حال انجام کاری می‌بینی که تو آرزویش را داشتی اما جسارت انجام اون را پیدا نکردی، چه حسی به تو دست می‌دهد؟ وقتی انسان‌های پیروز و دوست داشتنی را می‌بینی، چه فکری می‌کنی؟ حواست باشد وقتی از دست خودت عصبانی هستی، چه احساسات و افکار آزاردهنده‌ای به ذهنت خطور می‌کند و پاسخ‌های تو چگونه خواهد بود؟ مثلا اگر هر بار که به آینه نگاه می‌کنی می‌گویی چقدر زشتم، نگاهت را عوض کن و ذهنیت خود را درباره ظاهرت اصلاح کن تا این بار با دیدن چهره خود بگویی سلام نازنین. هر وقت که کار اشتباهی انجام دادی نگو باز هم گند زدم. به جاش بگو که چه تجربه‌ای در این اتفاق کسب کردی و چه چیزهایی یاد گرفتی. اگر این باور را داشته باشی که واقعیت همین شرایط موجودی است که در آن هستی، دیگر نمیتوانی خودت را از این گرفتاری خلاص کنی. شاید بگویی حرف زدن برای تو در مورد این مسئله آسان است، چون بینی تو مثل بینی من نیست که انگار یک قایق روی صورتم لنگر انداخته و نمیتوانی درک کنی من چه عذابی میکشم. اما در هر صورت روزی میرسد که یک مدل مد و لباس یا یک سلبریتی میبینی که بینیش از بینی تو بسیار بزرگتر است، اما همچنان در نظرت زیبا و خوشچهره است. آن روز متوجه واقعیت میشوی. قدر بینیت را میدانی و با همین ظاهرت اعتماد به نفس داری و احساس زیبایی میکنی. تو همان کسی هستی که پیش از این چشم دیدن بینیت را نداشتی. اتفاقاتی از این دست به ما ثابت می‌کند که چقدر خنده داریم. امروزت را صرف فکر کردن به تصمیمات بد گذشته نکن. به جای آن مسائل آزاردهنده را با چیزهای جدید و منطقی جایگزین کن. 5. خودت را دست نینداز. مسخره کردن خود کار آدم‌های بی‌مصرف است. وقتی خودت را مسخره و از خودت بیرحمانه انتقاد کنی، به دیگران اجازه می‌دهی که آنها هم تو را مسخره کنند. آن چیزی که هر روز به خودت تلقین می‌کنی، بسیار بیشتر از آنچه فکرش را بکنی تاثیرگذار است. در حقیقت، مسخره کردن خود در چیزهای کوچک کم کم به افکار سرکوب کننده و مخرب تبدیل می‌شود. افکار تو ورد زبانت می‌شود. سخن تو عقیده‌ات می شود. عقیده تو عملت می شود. عمل تو عادتت می شود. عادت تو هویت و حقیقتت می شود. 6. دوست داشتن خودت را با تمام وجود لمس کن. به وضعیت بدنی و سلامتی جسم و روحت اهمیت بده.
چرا که با یک جسم ضعیف نمیتوانی کارهایت را به خوبی انجام دهی و به همه چیز برسی. هرگاه محدودیت زمانی داری، اولین قربانی جسم توست. امروز 5 جلسه دارم. فردا کلاس یوگا دارم. ناهار هم قرار است با دوستم بخورم. فراموش نکن که در هر صورت در جریان زندگی موقتی در این دنیا مهمترین چیزی که به آن نیاز داری جسم و بدنت است. بنابراین سعی کن با جسمت مهربان باشی. درباره بدنت نظرات مثبت داشته باش. لباس خوب به تن کن، به جسمت رسیدگی کن، غذای خوب بخور، آب بنوش. هر قدر جسم سالمتر و قوی تری داشته باشی، خوشحالتر و سرزنده تر خواهی بود. 7. دست از مقایسه بردار. حتما برای تو هم پیش آمده که ذوق و شوق زیادی برای انجام کاری داشته ای و احساس غرور می کردی. اما یک دفعه کسی دیگر از راه می رسد و همان کار تو را به خوبی انجام می دهد و تو احساس می کنی که بهتر از تو است و سرخورده می شوی. مقایسه کردن خودت با دیگران بهترین روش سرکوب خود است. هیچ اهمیتی ندارد که بقیه چه کار می کنند. این بی‌نظیری و تفاوت داشتنت با دیگران است که تو را ارزشمند می کند. مقایسه کردن خودت با دیگران و نگرانی از اینکه کسی بهتر و بالاتر از تو باشد هیچ کمکی به تو نخواهد کرد. فقط فکرش را بکن اگر همواره در مقایسه با دیگران خود را شکست خورده بدانیم و عقب نشینی کنیم دیگر چه خواهد شد؟ مثلا اگر مرلین مونرو خودش را با کیت ماس مقایسه می کرد و دوست داشت مثل او لاغر شود چه می شد؟ تو عالی هستی. بنابراین آنقدر خودت را با دیگران مقایسه نکن. 8. خودت را ببخش. دقت کن. این یک توصیه خیلی مهم است. شاید در گذشته گرفتار شده ای. بعدها هم باز هم گرفتار خواهی شد. گناه و اشتباه فقط برای تو نیست. پس سخت نگیر. تحمل بار سنگین عذاب وجدانت تنها به تو آسیب میزند و سرانجام آن نیز نه تنها خوشایند نیست بلکه بسیار هم آزاردهنده است. عذاب وجدان دائمی و افکار منفی و سرزنش خود به پیشرفت و خوب بودنت کمک نمی کند و فقط رنج تو را زیادتر می کند. این یک اصل اساسی است. عذاب وجدان، احساس شرم و گناه و سرزنش کردن خود ویران کننده ترین چیزی است که در زندگی وجود دارد. در نتیجه بخشش خود قوی ترین راهکار موجود است. به این راهنمایی ها عمل کن. بنشین و به هر کاری که انجام آن باعث عذاب وجدانت شده خوب فکر کن. آن را برای خود یادآوری کن و با تمام وجود حس کن. این کار را چند بار تکرار کن. همزمان که به آن فکر می کنی این جملات را به خود بگو و آنها را باور کن. اصرار بر داشتن احساسات منفی نه تنها کارایی ندارد بلکه باعث می شود خودم و دیگران را اذیت و لذت‌های زندگی را برای خود حرام کنم. من یک انسان فوق‌العاده‌ام. انتخاب من یک زندگی شاد و لذت بخش است. من با ناراحتی‌هایم خداحافظی می‌کنم و از آنها جدا می‌شوم. باید مدام این کار را تکرار کنی تا جایی که درباره اشتباهات و مشکلاتت احساس راحتی و رهایی داشته باشی. این تمرین می‌تواند 1 روز یا 1 هفته طول بکشد. حتی ممکن است همان لحظه هم جواب بدهد. اما هر چقدر هم طولانی شد، باز هم آن را ادامه بده. اگر آزادی را می‌خواهی، باید با زمان هم کنار بیایی. 9. به خودت عاشقانه محبت کن. با این کار به سرچشمه لذت وصل می‌شوی.